اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی شهید میشن جمله مشهور و همیشه از اونا تکرار میشه همیست فزت و رب الکعبه، پروردگار کعبه قسم که من کامیاب شدم. انسان مؤمن از مرگ نمیترسه. مرگ در مسیر حق در حقیقت رسیدن به الله است. او اللهی که ما هر لحظه آرزوی ملاقات رو داریم. از این بترسیم. چرا ما از مرگ فرار میکنیم؟ میترسیم ولو در مسیر حق باشیم. اصحاب رسول الله و بزرگان دینی ما این رقم نبودن. با ضربه خوردن میگفتن فزت و رب الکعبه. انسانی که باورمند به الله هست، انسانی که محبت الله در قلبش جا گرفته باشه از روز جزا نمیترسه. مرگ در مسیر حق در حقیقت رسیدن به الله است. او اللهی که ما هر لحظه آرزوی ملاقات رو داریم. از این بترسیم. ما چطور از مواجه شدن و از ملاقات با پروردگار خود بترسیم؟ عجیب است. این مفهوم معنویت است برای بنده مؤمن. این مفهوم در زندگی صحابه هم زیبا تمثیل شده. زمانی که در غزوه احد مشرکین سر صدا میکنن که محمد کشته شد، یک صحابی میشنوه میگه که خب محمد در همون مسیر کشته شد، شما از او فرار میکنید؟ از جنت فرار میکنید؟ از دیدار پروردگار فرار میکنید؟ از ملاقات با الله فرار میکنید؟ عجیب است. او با این امید که گویا پیامبر کشته شده میگه پروردگارا من براءت میکنم از آن چی که دیگران مرتکب شدن و میگه قسم به الله هست و بوی جنت را از کوی احد به مشام میرسه، به همون مسیر حرکت میکنه تا کشته میشه. معنویت یعنی ای. انسان وقتی میگه که مالک یوم الدین، این مفهوم در ذهنش زنده هست که من همین پروردگار خود را ملاقات میکنم و مرگ یعنی رفتن در مسیر ملاقات پروردگار. انسان مؤمن از مرگ نمیترسه. اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی شهید میشن جمله مشهور و همیشه از اونا تکرار میشه همیست فزت و رب الکعبه، پروردگار کعبه قسم که من کامیاب شدم. این جمله را میگن. چرا ما از مرگ فرار میکنیم؟ میترسیم ولو در مسیر حق باشیم. اصحاب رسول الله و بزرگان دینی ما این رقم نبودن. با ضربه خوردن میگفتن فزت و رب الکعبه. میفهمیدن ملاقات پروردگار خود میریم. میگفت اگر من کسی بکشه خب با ملاقات پروردگار خود میریم. من میرم میخوایم زندانی بکنین با پروردگار خود من خلوت میکنم. انسان کسی را دوست داشته باشه زیاد، بزرگترین خوشی همیست که کته از او تنها باشه. میگه در زندان من با پروردگار خود خلوت میکنم. مرا تبعید بکنین در زمین الله سیر میکنم. چی چیز بیشتر از این کردن میتونی؟